جان خیردین گل بپاشد در سر راه شما، غم نیابد هیچگاه به درگاه شما. در تلاشی گرد باری سرد زندگی، خنده باشد دایم و در لبانی همچون ماه شما. بگذار به این حافظان خوشیل هم هر شنبه یک شنبه زکسای پی در پی آرزومندم. بگذار دایم خوشبخت باشن، خانه آباد باشن. یک خرسک برای مطربا. از فرخاری باستانی چله به دست آمده ایم، این وحدت شما ما کوگی مست آمده ایم. ای دوستای شیرین کوگا پرید ای دستم، من همه تایر جانی کوگی مستم. من چقدر دخترک زیبا برای مادرها سخنهای خوب گفت، به حد من خوشبخت شدم. ای مادر همیشه زنده باشی، همیشه با لبی پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانه، بگیر ای عمری ما تا زنده باشی. سلام علیکم دوستان گرامی، مهمانان عالی قدر. اکنون و این دل عروسی نازنین و شهبچه نازنین که روز سالهای سال ماههای ماه این روز رو انتظار بودن، روز انتظار بوده تایر جان و کبریا جان فرا رسیده است. ای عروسی نازنین باغت معطر می شود، در شب توی از سخن گویم دلم تر می شود. من قدم در شاهراه زندگی، زندگانی حقیقی ای پگاه سر می شود. امشب دو ستاره هم کران ای دوستان، امشب دو ستاره هم کران ای دوستان، امشب دو بهار به خزان ای دوستان، امشب دو نهال باغ پیوند شود، فردا نگره گلفشان ای دوستان. رنج گل بلبل کشید برگ گل باد بود، زحمت مادر کشید لحظت داماد بود. در خدی علیفی نونیحال جانم تای جان، در روی سفیدی بیغبار جانم. تا گردن کچ کرده امید جورت، در گردش چشمای خمار جانم. 10 بار بگفتمت تای جان، 10 بار بگفتمت نه یار نگی. ای 8 بگذر دامنی 7 یار نگی. اندر 6 و 5 و 4 و 3 نیست وفا، دشم بگذار دامنی 1 یار بگی. و جوراکوی هستن که میگن ای توی جان یا زنه بیزنه دو زنه صاحب زنه. هیچ وقت باور نکن. یا زنه بیزنه دو زنه صاحب زنه، 5 زنه 3 زنه حرکت برای 4 زنه. یکی دو زنه هم جا نباشه قش کنه. کسی که 1 زن داره حالش سبک جوره، کسی که 2 زن داره مرغی لپک جوره، جای خوابش بالای بام بالای تپک جوره، اوقات شوربای خنک جوگش تنک جوره. اگر عقل برسد دو در به 1 زن بزی. خوشبخت کسی که زن 1 بار گیرید، شایسته مرد زن وفادار گیرید. نامرد مردی که شکر فرزندان نکرد، بدبخت مردی که زن به تکرار گیرید. نیکی دوستای گرامی، لعنتی کسی خیانت یار کنم، لعنتی کسی خیانت یار کنم، به یاری خودش ستمی بسیار کنم. روزی بشود گذشتش یاد کنم، 100 بار مردک بگه و فریاد کنم. دخترکا خشرو کنین، بزنین دخی را بو کنین. وقتی 30,000 سامان آمد، دنی منونده شو کنین. دخترکا به سون شو نکنین، خطونه تعنساری خونه شو نکنین. سخن گفتم، سخن سنجیده گفتم، سخن در زیر لب خندیده گفتم. سخنی مردی خیرت مردت کنه، سخنی 1 ناخلف سردت کنه. سخنها ما گوش کنین، خدمت فراموش کنین. یه جان تشکر برای مادرو. قدر بی اگر درجا باشی به نزدی برنگو نزدیک شو. دوستای گرامی، نه طلا و نه نقره و نه زر خواهم، نه مال جهان به جان برابر خواهم. بالای سری تمام طفلان جهان، پاینده و جاویدانه مادر خواهم. کسی که برای مادر خرسک نمیزنه سرش شپش بزنه. اینامی قدرمی گفتنی هستم که شما مهمانان محترم شد منور از کدوم دوستان کاشانم، خانه فانوس است و مهمان شم و من پروانم. اگه بیمعنیگری بسیار بد بشم، یه مردک بوده یه رفیق داشته میارش مهمونی در اون خونه 2 روز میسته طوری همون چی را میکنه بلو در یکی نشتگی که شد منور از کدوم دوستان کاشانم، خانه فانوس است و مهمان شم و من پروانم. میگم شمی خونه دام دستم اونجا میزنه تکیه دیگه نمیخیزم. زنک میگه این مردکی اشنوی تو کی
میروا میگه اوخ نمیدونم 3-4 چی 5 چی یا میگه بگی تماشا براش میگه جورا وقت هر وقت رکی میشم میگم خونم برام بالای در احترام میکنم شد منور از کدومی دوستان کاشانم خانه فانوسای مهمون شب من پروانه من اصلا شب خونه‌دون تو دستم دیگه نمیرم ای زنر میگه برایم شعر خونه نمیرفته میگه تو بیا براش پرگول کن ما خود شعر عرش میکنم میرم مردک آشناشم میگه میرا زنر مینسته شد منور از کدومی دوستان کاشانم خانه فانوس است و مهمون گو من کنجوره زنده باشین خاله عزیز یک کپکوبی به خاطر این مادر سربلندی همین مادر ما همیشه میخواهیم احسن به چنین مادری که چنین سخنهای زیبا گفت کمی هم بود تعبیر ما بود